Assassins. Rise from Alamet Castle. Assassins was a sect of Ismaili Shia founded by Hassan Sabak. Today's word assassination in English means terror originated from their method to eliminate their opponents. Alamet Fortress is located in the Alamet region of Qazvin, northeast of Geza Khan village and at a distance of about 105 kilometers from Qazvin. On the way to Alamet Castle, there are very beautiful green plains and rice fields. Passing through plains and fields, in the heart of a mountainous region and red and grey rocks, Alamet Castle appears. الان میاد. لیشی بهش زیاده است. بچه ها واقعا اذیت می شدن.
سلام جوونا، اینجا قلعه علموته و علموت به معنی آشیانه عقابه. صخره‌ای که قلعه علموت روش بنا شده ارتفاعش از سطح دریا چیزی حدود 2163 متره. نسبت به زمین‌های دورش حدود 200 متر ارتفاع داره. گستره این دشت حدود 20,000 متر مربعه. عطاملک جوینی که در قرن هفتم مورخ بوده این صخره رو به شکل یک شتر خوابیده تشبیه کرد. خود دشت سال 865 میلادی ساخته شده ولی شهرتش به خاطر حضور حسن صبا تو این دشت بوده که حسن صبا سال 1090 میلادی اومده تو این دشت و فرقه اسماعیلیون رو بنا کرده که به همون هشاشین معروف. اینجا توضیح بدم. آره خب چرا قلعه علموت نفوذناپذیر بوده؟ قبل اینکه امیر یورنتاش بیاد اینجا حمله کنه سال 1092 حسن صبا که خیلی آدم با دانشی بوده، کتاب زیاد میخونده و اصلا آرشیو کتابای علمی رو داشته، میاد چیکار میکنه؟ میاد انبارهای خیلی زیاد و بزرگی رو تو دل کوه حفر میکنه و مواد غذایی زیادی رو اونجا انبار میکنه. به جز اون یه سیستم آبیاری خیلی پیشرفته درست کرده بود اطراف دژ علموت که اصلا از لحاظ طبیعی حالا مثلا مواد غذایی که کشت می‌شده بی‌نیاز بوده از حالا جاهای دیگه و حالا مثلا میخواد شهرهای دیگه بیارن. واسه همین یه مدت خیلی طولانی میتونسته تو محاصره باشه و نفوذناپذیر بمونه و از گشنگی تلف نشن. از سال 1092 که امیر یورنتاش اومد و به دستور پادشاه سلجوقی صباهو محاصره کرده بودن، به مدت خیلی طولانی اونا توی محاصره بودن. حدود 170 سال هم اینجا دست اسماعیلیون بوده. بعدش حالا حسن صباه میمیره، یه جانشینش اسمش کیان بوده، اون هم بوده، میره تا میرسه به مغولا اومدن اینجا رو ویران کردن. ویرانه هایی که میبینید پای ریزش با مغول ها بوده و بعدش هم حالا سلسله های دیگه.
خیلی ها میپرسن که حالا قبر حسن صباح کجاست و کجا میشه پیداش کرد. قبر حسن صباح همین دوروبر بوده تا قبل از حمله مغول ها هم می اومدن اسماعیلیون اونو چون پایه‌ریز اسماعیلیون بوده می اومدن زیارت میکردن. مغول ها که حمله میکنن قبرش رو بهش آسیب میزنن، از بین میبرن و تا الان هنوز که هنوز قبرش هم پیدا نشده. به 2 تا رانی آناناس رانی آناناس شما پایین خب دلیل این که به اسماعیلیونی که پیروان حسن صباح بودن و اینجا سکونت داشتن میگفتن حشاشین به خاطر وجود گیاهای دارویی اطراف دژ علموت بوده و حسن صباح اعتقاد داشت که برای از بین بردن دشمنت نیازی به لشکرکشی نداری. برای همین به خاطر اعتقادش اولین گروهک قاتلین بودن. حالا داستان چی بوده؟ داستان بنا شدن اسماعیلیون، حالا به جز اون اعتقاداتی که داشتن، این مخالفت حسن صباح با سلجوقیان بوده که از اصفهان فرار میکنه، این مسیر طویل رو میاد ماها طی میکنه و به اینجا میرسه. بعد از حسن صباح جانشینش کیان بوده که کلا تا 170 سال اسماعیلیون دوام داشتن. بعدش هم که مغولا حمله کردن، مقبره حسن صباح اطراف قلعه علموت بوده. تا همون موقع قبل از حمله مغولام می اومدن برای بازدید، ولی بعد اینکه مغولا حمله کردن مقبرش رو نابود کردن. تا همین الان که اینجایی من پیدا نکردن مقبرش رو. سال 97 یه جستجوی 3 ماهه صورت گرفت اما پیدا نشد. حتما بیاید به اینجا سر بزنید. اگه مشکل زانو دارید نیاید، چون صادقانه اینجا مسیر شکم شیبش زیاده و اذیت میشید. بوس به کلتون.